به نام خدا وند جان و خرد که از این برترن دیش بر نگذرد خدا وند نام و خدا وند جان خداوند روزی ده و رهنما. ستایش کنم ایزد پاک را که گویا و بینا کند خاک را، به موری دهد مالش نر شیر، کند پشه بر پیل جنگی دلیر. درود بیکران بر شما خانم ها آقایان، دوستان عزیزم، امیدوارم هر کجا که هستید شاد و تندرست باشید. در خدمت شما هستم با داستانی دیگر و شرحی دیگر از داستانهای شاهنامه. رسیدیم به قصه پرغصه رستم و سهراب. پیش از اون برویم به سراغ رستم که عزم شکارگاه داره، ببینیم که چه ماجراهایی در پیشه. البته با این سرماخوردگی و این آنفولانزایی که هست، این سردرد و این گلودرد، ببینیم به کجا میرسیم. برویم بر سر داستان عشق تهمینه به رستم. یک قصه بیش نیست غم عشق وین عجب، که از هر زبان که میشنوم نامکرر است. عقد جواهر سخن کهن در نظر دوستان، داستان ما ز موبد بران گونه برداشت یاد، که یک روز رستم هم از بامداد غمی بود دلش ساز نخجیر کرد، کمر بست و ترکش پر از تیر کرد، از خانه برون شد چون از دیکی مرز توران رسید، بیابان سراسر پر از گور دید. برافروخت چون گل رخ تاج بخش، بخندید و از جای برکند رخش. به تیر و کمان و به گرز و کمند، بیافکند بر دشت نخجیر چند. ز خاشاک و وز خار و شاخ درخت، یکی آتشی برفروزید سخت. چو آتش پراکنده شد پیلتن، درختی بجست از در بابزن. بابزن یعنی سیخ کباب. یکی نرگوری بزد بر درخت، که در چنگ او پر مرغی نسخت. چو بریان شد از هم بکند و بخرد، ز مغز استخوانش برآورد گرد. پس آنگه آبی نوشید و بالشتک سپر زیر سر، به خواب عمیقی فرو رفت. سواران ترکان تنی هفت هشت، از آن دشت نخجیرگه برگذشت. چو در دشت مررخش را یافتند، سوی بند کردنش بشتافتند. چو رخشان کمند سواران بدید، چو شیر جیانان گهی بردمید. دو کس را به ضرب لگد کرد پست، یکی را سر از تن به دندان گسست. سه تن کشته شد زان سواران چند، نیامد سر رخش جنگی ببند. پس آنگه فکندند هر سو کمند، که تا گردن رخش کردند بند. گرفتند و بردند به گله اسبان، هر کس در آرزوی کره‌ای از او. شنیدم که چل مادیان گشن کرد، یعنی جفتگیری کرد، تا یکی بارور شد. القصه رستم بیدار شد، دید رخش نیست،
هرچه گشت ندید. فریاد زد آی رخش من کشنده وجود تاج بخش، هرچه گشت ندید. گفت آخ رخش را بردند یزدان پاک. ابا ترکش و گرز بسته میان، چون این ترگ و شمشیر و ببر بیان، بیابان چگونه گذاره کنم؟ ابا جنگ جویان چه چاره کنم؟ چه گویند گردان که اسبش که برد؟ تهمتن بدین سان بخفت یا بمرد؟ کنون رفت باید به بیچارگی، به غم دل سپردن به یک بارگی. همی بست باید سلیح و کمر، به جایی نشانش بیابم مگر. به پشت اندر آورد زین و لگام، همی گفت با خود یل نیک نام. چنین است رسم سرای درشت، گهی پشت بر زین، گهی زین به پشت. انواع سلاح و ابزار بست به دوش و همایل به هزار خون جگر. رد رخش رو گرفت تا رسید به سمنگان. خبر دادن به سهرمشاه سمنگانی. شاه و بزرگان حیران و لرزان از سبب آمدن رستم، به جهت احترام آمدن برای استقبال. رستم دعوت سهرمشاه به کاخ رو رد کرد. گفت شهریار، مرا با این سرزمین کاری نبود. در خواب رخشم را دزدیدند، ردش را تا به اینجا یافتم. آیا رخش در سمنگان است؟ گفت جهان پهلوان، مردم این شهر ایرانیان را دوست دارند، به ویژه جهان پهلوان را عشقی تمام دارند. شما منت گذارده بفرمایید، رخش را هر که برده باشد گرفته به شما رد خواهیم کرد. القصه رستم را به هزار تعظیم بردند به بارگاه. بزمی گستردند آراسته، بزرگان و لشکریان آمدند، نوازندگان و میگساران و رقصندگان و رامشگران.
یک بهره از شب گذشت، سخن گفتن آمد نهفته به راز. ببینی سینمای فردوسی، بازی که با واژگان میکنه و بهره‌ای که از واژگان میبره چقدر تجسمی است و چقدر میشه به خوبی تصور کرد. نهفته راز، شب خوابگه، سخن گفتن آمد نهفته به راز. در خوابگه نرم کردند باز. از صدای در رستم بیدار شد، دید کنیزی شمعی معنبر به دست. پا به درون گذارد، آرام آرام آمد نزدیک جهان پهلوان. در پس کنیز چه ندید، بانوی هفت قلم آرایش رخسار کرده، چون طاووس مست وارد شد. دو ابرو کمان و دو گیسو کمند، به بالا به کردار سرو بلند. لبان از تبرزد، زبانش شکر، دهانش مکلل به در و گهر. ستاره نهان کرده زیر عقیق، تو گفتی ورا زهره آمد رفیق. از او رستم شیردل خیره ماند، نام یزدان به زبان آورد. بلند شد گفت کیستی؟ چون این داد پاسخ که تهمینه ام، تو گویی که از غم به دو نیمه ام. جهان پهلوان، محبت تو مرا غافل از نام و ننگ کرد، وگرنه یکی دخت شاه سمنگان منم. یکی دخت یعنی یکی یک دانه، تک دختر شاه سمنگان. بسیار دیده شده بعضی عزیزان این شعر رو به گونه میخونن و تعبیر میکنن، انگار که میگه که یکی از دختران شاه سمنگان منم، در حالی که معنیش هست تک دختر شاه سمنگان منم، یکی دخت شاه سمنگان منم، به رشک هزبر و پلنگان منم. به گیتی ز شاهان مرا جفت نیست، چو من زیر چرخ کبود اندکیست. کس از پرده بیرون ندیده مرا، نه هرگز کس آوا شنیده مرا. به کردار افسانه از هر کسی، شنیدم همی داستانت بسی. که از دیو و شیر و پلنگ و نهنگ، نترسی و هستی چون این تیز چنگ. شب تیره تنها به توران شوی، بگردی بران مرز و هم بغنوی. به تنها یکی گور بریان کنی، هوا را به شمشیر گریان کنی. هر آنگه که گرز تو بیند به چنگ، بدرد دل شیر و چنگ پلنگ. برهنه چو تیغ تو بیند عقاب، نیارد به نخجیر کردن شتاب. نشان کمند تو دارد هزبر، ز بیم سنان تو خون بارد ابر. چون این داستانها شنیدم ز تو، بسی لب به دندان گزیدم ز تو. چه روزان و شبان که به حسرت دیدارد، خواب به چشمم نیامد. تو را هم کنون گر بخواهی مرا، نبیند جز این مرغ و ماهی مرا. و دیگر که از تو مگر کردگار، نشاند یکی پور من در کنار. مگر چون تو باشد به مردی و زور، آرزویم این است که از تو چون تو پسری داشته باشم. سه دیگر که رخشت به جای آورم، سمنگان همه
زیر پای آورم. همه سمنگانیان رو بسیج می کنم تا اسب عزیزت رخش رو پیدا کنند. چو رستم بدانسان پری چهره دید، زهر دانشی نزد او بهره دید. و دیگر که از رخش داد آگهی، ندید ایچ فرجام جز فرهی. بر خیش خواندش چو سرو روان، خرامان بیامد بر پهلوان. خرامان یا خرامان، حالا بعضی تعبیر میکنن خرامان، منظور خرم هست. خرامان بیامد بر پهلوان، ز پیوند رستم دلش شاد گشت، بسان یکی سرو آزاد گشت. چو انباز او گشت با او به راز، ببود آن شب تیره و دیر یاز. به کام صدف قطره اندر چکید، ز قطره یکی گوهر آمد پدید. بدانست رستم که او برگرفت، تهمتن به دل مهرشندر گرفت. چو خورشید تابان ز چرخ بلند، همی خواست افگند رخشان کمند. به بازوی رستم یکی مهره بود، که آن مهره اندر جهان شهره بود. بدو داد و گفتش که این را بدار، اگر دختر آرد تو را روزگار. بگیر و بگی سوی او بر بدوز، به نیکختر و فال گیتی فروز. وریدون که آید ز اختر پسر، ببندش به بازو نشان پدر. به بالای سام نریمان بود، به مردی و خوی کریمان بود. به پدرود کردن گرفتش به بر، همی بوسه دادش به چشم و به سر. پری چهره گریان از او بازگشت، ابا اندوه و درد انباز گشت. خورشید سر به آسمان که شاه سمنگان، مژده داد رخش پیدا شده. رستم شاد از این خبر بیامد، بمالید و زین برنهاد. شد از رخش رخشان از شاه شاد، بیامد سوی شهر ایران چو باد. و از این داستان کرد بسیار یاد.
خب مثل اینکه وقتی سرما میخورم انرژیم بیشتر میشه. ببینیم گفتار اندر زادن سهراب از مادر. چو نه ماه بگذشت بر دخت شاه، یکی کودک آمد چو تابنده ماه. تو گفتی گو پیلتن رستم است، وگر سام شیر است و گر نیرم است. چو خندان شد و چهره شاداب کرد، ورا نام تهمینه سهراب کرد. چو یک ماه شد همچو یک سال بود، برش چون بر رستم زال بود. سه سال چو شد ساز مردان گرفت، به پنجم ره تیر و چوگان گرفت. چو 10 ساله شد زان زمین کس نبود، که یارست با او نبرد آزمود. بر مادر آمد بپرسید از اوی، بدو گفت گستاخ با من بگوی. که من چون ز همشیرگان برترم، همی باسمان اندر آید سرم. ز تخم کیم و از کدامین گهر، چه گویم چو پرسند نام پدر. گر این پرسش از من بماند نهان، نمانم تو را زنده اندر جهان. بدو گفت مادر که بشنو سخن، بدین شادمان باش و تندی مکن. تو پور گو پیلتن رستمی، ز دستان سامی و از نیرمی. جهان آفرین تا جهان آفرید، سواری چو رستم نیامد پدید. یکی نامه از رستم جنگجوی، بیاورد و بنمود پنهان به دوگ. 3 یاقوت رخشان و 3 مهره زر، که از ایران فرستاده بودش پدر. گویا در این فاصله رستم گاهی هدایایی هم می فرستاده. 3 یاقوت رخشان و 3 مهره زر، که از ایران فرستاده بودش پدر. بدو گفت کفراسیاب این سخن، نباید که داند ز سر تا به بن. مباد که افراسیاب بویی ببرد. چون این گفت سهراب کاندر جهان، کسی این سخن را ندارد نهان. بزرگان جنگاور از باستان، ز رستم زنند این زمان داستان. نبرد نژادی که چونین بود، نهان کردن از من چه آیین بود. کنون من ز ترکان جنگاوران، فراز آورم لشکری بیکران. برانگیزم از گاه کاووس را، کاووس را از تخت به زیر می کشم. برانگیزم از گاه کاووس را، از ایران ببرم پی طوس را. به رستم دهم تاج و تخت و کلاه، نشانمش بر گاه کاووس شاه. از ایران به توران شوم جنگجوی، ابا شاه روی اندر آورم به روی. بگیرم سر تخت افراسیاب، سر نیزه بگذارم از آفتاب. تو را بانوی شهر ایران کنم، تو را بانوی شهر ایران کنم. به چنگ یلان جنگ شیران کنم، چو رستم پدر باشد و من پسر. نباید بگیتی یکی تاجور. بدانستی تهمینه آید سوار، و او راز ما را کند آشکار. با من نامه ای تو نیامد، ولیک دلم آگهی داد کن فالینیک نباشد، بلای بد و مهربان رسد. زین سبب آمدم ناگهان،
خطر بر سرت از چه آید پسر؟ تو گفتی که دو باشدت مهربان؟ یکی من اگر دیگری کیستم بگوی؟ تو را رشک آمد؟ زی تو خواستارم که کشی مجوی کی دوم؟ تو را خود پدر باشدوی بگویم کیو کیست؟ نشان است که دارم و این راز چیست؟ کمی صبر کن بگویم همه چو دارد پدرت از حد افزون ادو نهان داشتم از همه نامی او زی نامش عجب نشار مویدد کسان بر زبان راند این رایی بد مرنج از من ای مادری پاکمون از اندیشه دارم دل پرزی خون همه شبهت خوار دارد مرا ببخشو چو او پهلوانی ندیده جهان چی باشد ترا نام؟ تو یک زمان چما را جدا کرد از هم قدر میفرمود نامش بیدارم نهان که تو نیز چون او شوی نامور بیدام نام او شهره عالم است بیدام سوی ایران برم لشکره و پیروز گردم کجا رستم است بیابم و با او بجنگم مگو صبر کن بیابم برا رو برو تن با تن بخوانم بجنگ جانی مادر با رستمی شیرمرد با نیرو برابر منم در نبرد قضا و قدر داند و دادگر کی آمد زفر خدایا بیدان چی شد با تو مادر رستم تو را باشد پدر چی بد نابراری؟ رهی هیله را ببایست جستن در این ماجرا شد از راز آگاه سهراب لیک پدر از پسر بخبر همه شبه بگذشتی نک یقین کشم لشکری سوی ایران زمین ندانیست که راست خشمی بلند بفرمانی میهن در آید بجنگ تو را سخت گیرد در آرد بچنگ با میدان پدر را شناسی کسان شناسم چو بینم روخش در زمان کسان از دمی تیغ و یال و برش چو رستم با تیزی زند خنجرش نتانی شناسی ورا تیغ او با یک آختن بگزلد جانی تو که خود آفریدن نشم شیری من ببورد چونان سایقه سرزیدن ببخشا بر این سادگی حاضرم دل و جان برای پدر بسپرم ولی مادرم من زنی مشتی پر دیسوزد بری هر دو تانم چی کر پیاری پیش برادر روم بگویم علاج همه خواهرم بگویشن درزم تو دانی که با رستم ای بس با بازم بسا جام زرین بکردم بلند با سهراب بیشک بود سودمند چومن همراهی او برایم برا آه برادر ورا باش پشت و پناه چو مردان بی جنگن تو زودتر نشانده پدر را برای پسر مخورغم همه تیرگی بگذرد پدر با پسر جام روشن خورد امان او نیابد از این آگهی ببینیم ماجرای لشکرکشی سهراب به ایران زمین و دسیسه های افراسیاب شاه توران و نبرد سهراب و گردآفرید شرح این هجران و این خون جگر این زمان بگذار تا وقت دیگر